سلام بچه های عزیز، دوستان و همراهان نسل بهتر. امروز آموزش یک گل کاغذی رو داریم. برای این گل احتیاج داریم به یک مقوای رنگی، ساقه گل یا سیم گل سازی، قیچی و چسب. میایم بعد مقوایی که انتخاب کردیم 5 تا دایره به قطر 8 سانتی متر در میاریم.
شما هرچی دایره‌تون رو بزرگتر در نظر بگیرید گلتون هم بزرگتر خواهد بود. ولی این سایزی که گفتم سایز استاندارد و متوسطی هست. از این گل ها میتونید درست کنید. برای روی جعبه کادو این سایز بزرگش رو با استفاده از مقوای محکم و یا اینکه از مقوای محکم استفاده کنید یه سایز بزرگ، یا اینکه اگر کاغذرنگی هست چند تا گل رو درست بکنید. برای روی جعبه کادو بسیار زیبا هست. امیدوارم که این گل رو درست کنید و ازش لذت ببرید. ممنونم و خدا نگهدار.